تعداد چاها میگن که 763 هزار حلقه است، یعنی تعداد چاها 16 برابر شده، میزان برداشت 5 برابر شده، تقریبا نصف چاهای موجود هم غیر مجاز هستن. خب اگه جلوی مسئله گرفته بشه تا یه حد خیلی زیادی ممکنه که مسئله آب هم حالا حداقل هدر رفت آب جلوش گرفته بشه، درسته؟ بله، ولی مسئله به این راحتی نیست، یعنی با یک بله یا نه نمیشه که یک مسئله پیچیده اقتصادی اجتماعی رو براش راه حلی پیدا کرد. بله، ظاهرا اینه که طرح نکاش طرح خوبیه، چاها رو مسدود کردن روش مناسبیه، ولی چالش های زیادی رو هم برای خب اینا چاهای خیلی چاهاشون چاهای غیر مجاز هستن، یعنی نصف چاهایی که هستن چاهای غیر مجازن. من متوجه هستم، ولی به هر حال این چاهای غیر مجاز چجوری احداث شده، ایجاد شده؟ چاه یه چیزی نیست که شما راحت بتونید از جایی به جایی دیگه منتقلش کنید یا ایجادش بکنید. تبلیغات بسیار زیادی روی در دیوار روستاها هست برای حفر چاه. وقتی که من در 10000 کیلومتر اینورتر این تبلیغات رو میدونم، ازش مطلعم، خب حتما سازمان‌های در واقع درگیر و زیمدخل هم مطلع هستن. بنابراین چاه ایجاد میشه، حالا بله مجوزهای وزارت نیرو رو نداره ولی داره ایجاد میشه، هم در جریانش هستن، اتفاقی نیست که در واقع در سکوت و آرامش انجام بشه. ولی به این راحتی هم نمیشه، این رو نمیتونن مدیریت کنن و نمیخوانم که مدیریت کنن، برای اینکه هم مسئله مشروعیت وجود داره، هم مسئله نارامی ها وجود داره. شما در نظر بگیرید در بسیاری از جلساتی که مربوط میشه به محیط زیست یا مسائل آبی، ماموران نهادهای امنیتی اونجا هستن و هشدار میدن که چه کارهایی بشود یا نشود، یعنی موافقت اونها هم شرطه. این مسئله، یعنی نگاه امنیتی به موضوع از ابتدا تا امروز، باعث شده که نگاه کارشناسی کنار گذاشته بشه. شما سوال کردید از آقای اسکندری پروژه هایی در کانادا. من خاطرم میاد که بیش از 20 سال پیش من یه مقاله خوندم، جزئیاتش حالا دقیق یادم نیست، ولی سدی در کانادا مطالعه انجام شد، دیدن جرم و جنایت در منطقه افزایش پیدا کرده. مطالعه رو بیشتر انجام دادن، متوجه شدن که بومیان منطقه در واقع بیکار شدن. دلیل بیکاریشون این بود که سد احداث شده و اینا دیگه نمیتونن ماهیگیری بکنن و در واقع کارهایی که از قبل میتونستن انجام، در نتیجه به مواد مخدر، به الکل و به جرم و جنایت رو بردن. سد رو از مسیر، یعنی سد رو خراب کردن. میبینی این اتفاقات در ایران ما نمیفته و شبیه این اتفاقات داره انجام میشه، ولی چنین تصمیم هایی گرفته نمیشه. چون بحکمه من بیشتر از این صحبت نمی کنم و این رو فقط باز به عنوان یک همدردی، البته یعنی ما همه اینجا این بداریم صحبت میکنیم به خاطر اینکه برای اون سرزمین، برای مردم از شهر گرد تا ارومیه و هر جای دیگه ایران ناراحتیم و نگرانیم از اینکه سرزمینمون از دست بره و داریم این هشدار رو مرتبا تکرار میکنیم.